سلام، من محمد حیدری هستم و من محفلم و امروز اومدیم 5 نکته طلایی در مورد جام جهانی باشگاه‌های فوتبال رو بهتون بگیم. خیلی خوش اومدید به این ویدیو از کانال یوتیوب فوتبال لب و اینجا استودیوی گریفین هستش که در خدمت شما هستیم. جام جهانی باشگاه‌ها همینطور که توی این ویدیویی که این بالا می‌بینید بررسی شد، فرمت جدیدی داره که توی اون ویدیو کامل در موردش صحبت کردیم. گروه بندی ها، مسابقات توی کدوم کشور برگزار میشه، حالا یه توضیح ریزی در مورد اینکه چرا کشور میزبان اون کشور هستش صحبت کردیم و توضیح ریزی دادیم. اما امروز 5 تا نکته طلایی رو میخوایم بهتون بگیم که اصلا چرا این همه حواشی داشته جام جهانی باشگاه. نکته اول، میزبان. کشور میزبان کشوری نیست جز ایالات متحده آمریکا. بله، آمریکایی ها مثل همیشه در میزبانی ها میخوان پیشگام باشن و میزبان جام جهانی باشگاه هم شدن. 1 سال مونده به جام جهانی اصلی که خب یه تستی هم هست برای اینکه حالا میزبانیشون چی جوریه. من یه توضیح ریزی بدم. آمریکا میزبان جام جهانی باشگاه شده. اگه یادتون باشه قبل از جام جهانی حالا مثلا 2014 2010 و حتی 2018 یه مسابقاتی برگزار میشد تحت عنوان جام کنفدراسیون ها که قهرمان قاره ها، قهرمان دوره پیشین کنفدراسیون ها، قهرمان جام جهانی قبلی می اومدن توی مسابقاتی و میزبان 2 تا گروه 8 تیمی میشدن و یه مسابقاتی برگزار میکردن صرفا برای اینکه کشور میزبان بفهمه که حالا چی جوری باید اوکی بکنه اون اسکان مهمان ها رو، برگزاری مسابقات رو و کلا چه جوری باید این تورنمنت رو منیج بکنن و میزبان خوبی باشن. الان من احساس میکنم قبل از هر دوره جام جهانی قراره کشورهای میزبان جام جهانی میزبان جام جهانی باشگاه ها باشن. آره دیگه، سر همین هر 4 سالی بار قراره برگزار شه که خب حالت جام جهانی باشگاه ها قشنگ میخواد حالت جام جهانی فوتبال رو بگیره. هر 4 سال یک بار داره برگزار میشه و 32 تا تیم شده. اما میزبان آمریکاست. حالا آمریکا توی چه شهرها یا چه ایالت‌هایی میزبانی داره؟ آتلانتا، شارلوت، سینسیناتی، ایست رادرلند، لس آنجلس، میامی، نشویل، اورلاندو و دوباره اورلاندو، فیلادلفیا، سیاتل و واشنگتن. 3 تاش داخل ایالت فلوریدا. حالا ایالت فلوریدا کدوم شهرها هستن؟ آره میامی دیگه، مسی عزیز. همین فلوریدا یکی از معروف‌ترین ایالت‌های آمریکاست. توش موشک فرستادن هوا، توش سفینه فرستادن ماه، توش میامی وایس بوده، توش وایس سیتی بوده، جی تی 6 داخلشه. و حالا جنابی هم هست اشاره می‌کنه دکستر اونجا برگزار. کلا یکی از سینماتیک ترین ایالت‌های آمریکا میام. من واقعا ناراحتم که شیکاگو نیست، چون من خیابون‌های پایین شهر شیکاگو رو به شیملس میشناسم. چرا نیست؟ به خاطر اینکه گوشتشون رو میدوزن؟ نه، به خاطر اینکه حتی ورزشگاه فوتبال نداره. شیکاگو فایر چیه پس؟ نه، ورزشگاه مال خودش نیست، خارج شهر و مال تیم دیگه که مال شهر کناریه. اصلا کثافت عجیبیه. آمریکا احساس میکنم که ایرانیه که پول داره. یعنی نه، آمریکا مردمش ایرانیایی هستن که اقتصاد خوب دارن. حالا ما صحبت میکنیم در مورد کشور میزبان، اما یه بحثی که هست اینه که خب آمریکا توی کوپا آمریکای قبلی میزبان بود و یادمون نمیره که مارسلو بیلسا اومد گفت جمع کنید برید با شاشیدم تو این فوتبال. یعنی قشنگ این حرفو زد و گفتش که زمیناتون کوچیکه، ما نمیتونیم اینجا فوتبال بازی بکنیم. که یه توضیح خیلی ریزی بدم. دلیل اینکه زمینا کوچیکه اینه که یه سری از میزبانی ها توی ورزشگاهایی بوده که این ورزشگاه‌ها قبل از ورود فوتبال ساخته شدن. یعنی اصلا زمینه برای فوتبال آمریکاییه یا مثلا برای بیسبال یه همچین حالتی داره، یا مثلا برای پرام دانش آموزاست یه همچین حالتی داره و اونقدری جالب نیست اندازه‌اش. حالا من این چیزی اضافه کنم به این که اون اندازه‌اش جالب نیست، داخل استانداردهای فیفا هست. یه فیلمی پخش شد که توی فینال کوپا آمریکا که 20 دقیقه 30 دقیقه ما دم صبح منتظر بودیم که مثلا بازی مسی رو ببینیم، نیم ساعت 40 دقیقه به تأخیر افتاد. حالا وسطش هم شکیرا اجرا داشت درست، ولی ما مثلا می‌خواستیم مسی رو این دقیقه 7 هم مصدوم شد. خب بخوام دیتا بدم که چرا اون اتفاق افتاد و 50 دقیقه بودن تأخیر داشتیم، متاسفانه بیدار بودم اون موقع، اینه که اون تایم توی آمریکا مسابقات که برگزار میشه و معمولا توی ایالتایی که فوتبال ورزش اولشون نیست. که خب که همه ایالتون، نه، 2 تا 3 تا داریم که فوتبال خیلی معروفه اونجا، چون فوتبال بانوانشون خیلی بزرگه. بله. مثل سیاتل.
و خب سر همین طرفدارا عادت ندارن که وقتی میخوام برن ورزشگاه بعد مثلا 2 روز قبل 3 روز قبل آره خیلی شبیه ایران ماست این قضیه. اونا فرهنگشون اینجوریه که چون مثلا تیم بسکتبال مثلا الان لس آنجلس لیکرز 40 تا مثلا در فصل میزبانی داره دقیقاً، یا مثلا کلیپرز هم هست، این فرداش مثلا کلیپرز بازی، حالا یارو هوادار نباشه صرفا بخواد ببینه بازی رو، یعنی یکم نوشیدنی میل کنه و یکم لذت ببره، چیزی اگه بخواد بخوره توی اون ورزشگاه یه لذتی ببره آخر هفته. آره. آمریکایی هم فکر کنم آیکیوشون برای دیدن مسابقات فوتبال پایینه و فکر کردن که آقا مثلا فینال کوپا آمریکا زیاد چیز مهمی نیستش که ما بخوایم از 3 روز قبل مثلا بلیط تهیه کنیم، در حالی که بازی کدوم استادیوم بود؟ توی استادیوم هارد راک بود داخل مایامی که اتفاقا میزبان اولین بازیه. و خب آقا شما مسی رو خریدی فکر کن. آره. مسی خب مثلا توی اون شهر شناخته شده است، آرژانتین رفته فینال، کلمبیایی‌ها هم اصلا از در و دیوار، یعنی قشنگ آقای پابلو اسکوبار مثل اینکه رفقاشو انداخته بود پشت کامیون اومده بودن خب ایالت جنوبی آمریکا، اونم سمت ساحل. شما اگه یادتون باشه در سریال گریزلدا اون خانم مافیاه توی مایامی کارش رو شروع کرد اصلا، یعنی توی حاصلی بود توی مایامی که کار بعدی رو انجام میداد. GTA 6 هم حتی کاراکتر اصلیم کلمبیاییه توی منطقه. بله مبارک اونایی که پول دارن GTA 6 $100 کنن. بله به هر حال خب این میشه میزبان مسابقات. خلاصه این که آماده یک میزبانی نچندان مناسب است توی آمریکایی ها باشید. حالا ممکنه که بهتر شده باشه. من یه چیزی که یادمه اینه که توی تور پیشفصل شما با سلتیک اگه یادت باشه بازی داشتید، گزارشگر نداشت بازی و اون کارگردان تلویزیونی بود که داشت دستور میداد. بعد اون کارگردانه وقتی دستور میداد، اون فردی که مسئول عوض کردن دوربین بود 2-3 ثانیه قشنگ دیلی داشت، یعنی مثلا یارو میگفت شماره 7 چلسی، بعد مثلا 2-3 دقیقه میگذشت، بعد یهو میدیدی که رفته رو پدرونتو. همچین کارهایی انجام میدادن و از اونجا من فهمیدم که اینا دارن آماده میشن برای جام جهانی باشگاه و جام جهانی و ممکنه که زیاد عملکرد جالبی نداشته باشن. نکته دوم، جوایز مالی مسابقات جام جهانی باشگاه‌ها. جوایز مالی این مسابقات به قدری بالاست که اگه یادت باشه رئال مادرید رو تهدید کردن که اگه به عنوان تیم رئال مادرید بازیکنای اصلی خودتون نیاری ما جریمت میکنیم. دقیقاً. رئال گفتش که ما مثلا با تیم کاستیا میایم. بعد خیلی جدی پرز همچین ایده‌ای داشت. بلا فاصله فرداش آقای اینفانتینو فهمودن که غلط کردی. و خب واقعا هم رئال مادرید اگه با تیم اصلیش بره، حتی اگه معمولی هم بازی کنن و پول رو بگیره، خیلی بیشتر به نفعشه. تا آره دیگه الان میگه بهتون محفل که چه اتفاقاتی میفته. اصلا تیم حضور داشته باشه، یعنی از پرسپولیس اگه مهدی شیری دست نداشت میرفت تو این مسابقات خرج یه سالش در میومد قشنگ، شاید حتی بیشتر. هر ستارم میباخت اصلا. یعنی آره، یعنی یه دریافتی تضمینی داره مسابقات و که شما حاضر بشی توی مسابقات این پولو میدن بهت، حالا هر ستارم ببازی. آره، و یه بونس عمل کردی داره که این برای همه تیم‌ها توی مرحله گروهی هست و خب این پول اینقدر زیاده در حد لیگ قهرمانان اروپا. رقمشو بخوام بخونم به تیم‌های اروپایی، خب چون هزینه بیشتری باید بکنن و هتل‌های بهتری باید بگیرن و بازیکن بیشتر و گرونتری باید بیارن. تبعیض نیست. نه. مثلا چون باید توجیه داشته باشه براشون که بتونن بیان جام باشگاه جهان دیگه. خب نمیشه به همه تیم‌ها یه هتل 5 ستاره بدن. نه، هتل رو که اونا میدن. هزینه رفت آمد هتل بین شهری که گاهن لازم خود تیم بگیره، نه اونی که تو آمریکا. آره خب. چون سفرشون چند مرحله‌ایه دیگه احتمالاً. یعنی این یکی از مشکلات میزبانیه که یادم رفت بگم توی نکته قبلی. یکی از مشکلات بزرگ تیم‌های حاضر در کوپا آمریکا این بود که مثلا تیم تو فلوریدا بازی داشت یه بازی، بعد مثلا اون بازیش تو نیویورک بود. اوکی. یکیش خب شمال آمریکاست، یکیش جنوب آمریکاست و این خیلی مسافت طولانی بود برای یک سری از تیم‌ها که بخوان طی بکنن. حتی تو تور پیشفصل تیم‌ها هم ما می‌دیدیم اینو. دقیقاً. مثلا یونایتد یه بازی اون ور داشت، یه بازی این ور داشت و هر دو تیم می‌باخت. دقیقاً. عدد دقیق دریافت تضمینی و بونس به این شکله که به تیم‌های اروپایی 12.8 تا 38 میلیون میدن، به تیم‌های آمریکای جنوبی 15 میلیون، به آمریکای شمالی و کارائیب 9.5 میلیون، آسیا آفریقا هم مثل آمریکای مرکزی و کارائیب 9.5 میلیون،
اقیانوسی 3.5 میلیون. اسمن آمریکای کارائیبه ولی در عمل فقط تیمای مکزیک و آمریکا هستن، چون مثلا کاستاریکا زیاد فوتبال جذابی نداره برای اینکه. آره ولی مثلا یه تیمی مثل هایتی که حالا شاید بعدا این ویدیو داشتیم در موردش، فوتبالش خیلی داره پیشرفت میکنه. بونس عمل کردیشون هم به این آره این شکلی که استیج گروهی 2 میلیون به تیم برنده میدن، 1 میلیون هم برای مساوی میدن. یعنی اگه شما مساوی کنی 1 میلیون بین دو تیم پخش میشه. یعنی حتی تیم‌های ضعیف هم اگه مساوی کنن خیلی سود داره براشون. به نسبت یعنی مثلا ممکنه که تیم‌های ضعیف‌تر بازی آخر رو بیان مساوی کنن که یه بازیکن بتونن بخرن. دقیقاً یه بازیکن خیلی خوب به نسبت تیمشون میتونن بخرن. حالا شما اگه برسی مرحله 1/16 7.5 میلیون، 1/4 13.2 حدوداً، نیمه نهایی 21 میلیون، دومی 30 میلیون و قهرمانی 40 میلیون جایزه داره. یعنی اگه یه تیم قهرمان لیگ قهرمانان بشه چقدر میگیره؟ لیگ قهرمانان حدود 150 میلیون میگیره. تیمی که قهرمان جام جهانی باشگاه‌ها بشه ممکنه 125 میلیون 125 میلیون درآمدزایی داشته باشه. یعنی عملاً مثل لیگ قهرمانانه و صرفا مراحل پایانیشه که سود کمتری داره. بس به همین دلیله که مثلا حالا الهلال که زیاد براش مهم نیست، الهلال داره میره که عربستان سعودی رو یک بوستی بکنه در جهان فوتبال تا شناخته تر بشه عربستان و پشتوانه مالی خوبی داره، اصلا پول مهم نیست. اما یه مثلا تیمی مثل یوونتوس، تیم ایتالیا اینتر که خیلی نابوده وضعشون، مثلا ممکنه این مسابقات رو واقعا خیلی جدی بگیرن تا مثلا 1/4 بیان یه 50 میلیون 30 میلیون درآمد داشته باشن تا بدهی بتونن پرداخت کنن. چون ما میدونیم آقای ماروتا توی اینتر کت شلوارش رو هم من شنیدم قرض گرفته، یعنی اینجوری میاد توی استادیوم ها. و بله، اما یه بحث مهمش پخش تلویزیونیه. یه خبری که بود و همون اولم خیلی عین بمب ترکوند این بود که پخش تلویزیونی بازی‌های جام جهانی باشگاه‌های فوتبال رایگانه. 1 میلیارد دلار پولش از سمت دازن میاد، دشه فاند سرمایه‌گذاری عمومی عربستان، یعنی زیر مجموعه همچین گروه مالی عملا. یعنی مثلا الهلال بره یه پولی در بیاره، خودشون میدن کارت به کارت میکنه برای خودش. نه کارت به کارت نمیکنه، میگه چقدر خواستی برات میزنه مبدا، 3 برابر میزنه، شبا میکنه. شاید صبح هم خواست. ولی خب کل سود مجموع 2 میلیارده، یعنی 1 میلیاردی که از دازن میاد بله. صرفا نصف درآمد فیفا از این مسابقات که بودن همین قدم داره به تیم‌ها میده و به فدراسیون هایی که شرکت میکنن هر کدوم 250 میلیون میده به طور مجموع، نه هر کدوم به طور مجموع 250 میلیون میده که اسپانسرایی که هستن و پارتنرایی که داره فیفا، آدیداس، آرامکو عربستان بزرگترین شرکت نفتی دنیا، کوکاکولا، هیوندای کیا، لنوو، قطر ایرویز، ای بی اینبو، بانک آمریکا، هایسنس و راکیت کارگو. بودجه 2025 فیفا هم طبق حالا چه گفته‌های قبلی چه منابعی که سرچ زدیم و هست که پایین ویدیو براتون میذاریم 436 میلیون سود داشته تو این سال، 300 میلیون که 69% میشه از حق مارکتینگ، 60 میلیون که میشه 14% به خاطر حق لایسنسه که به بازی مثل فوتبال منیجر، فیفا و ای فوتبال و جای دیگه میفروشه، بازی موبایلی که بازی میکنین. حق پخش تلویزیونیش که میشه 33 میلیون 8% و 43 میلیون که میشه 10% هم از طریق ویدیوهای فیفا، موزه فیفا به دست من آوردن. یه چیز کلی بگم، احتمالاً همون شرکت دازن که میگی پلن درآمدزاییش اسپانسرشیپ گرفتن باشه دیگه. دقیقاً. و میان برای کشورهای مبدأ که میخوان اینو بخرن جای اینکه بهشون بفروشن میگن اسپانسراتون رو از طریق ما انجام بدین و من مثلا برای ایرانی که میخواد پخش کنه اون اسپانسر رو میذارم به طور دیجیتال و خب 1% پولش هم به دازن میرسه. ما چون تحریم بانکی هستیم احتمالاً این اتفاق نخواهد افتاد. مثلا ایران تیم نداره سر همین. نکته سوم، چرا اینتر مایامی توی مسابقات هست؟ مسی. حالا نکته جالب اینجاست که رئیس یا حالا مدیر باشگاه اینتر مایامی صحبت کرد که گفت آقا ما طبق قوانین فیفا اصلا اومدیم تو مسابقات، اما خیلی حجمه ها زیاده، چون به هر حال ببین فیفا به دنبال اینه که این مسابقات رو مردم ببینن دیگه. حتی بعیدم نیست مثلا الهلال قرضی رونالدو رو بگیره برای یه ماه. آره برای یه ماه، یا مثلا این اون زمان که تیم‌های ایرانی میرفتن جام باشگاه آسیا مثلا پرسپولیس بازیکنش قرض میداد به استقلال مثلا تو مسابقات بازی بکنه. فیفا حتی دنبال این بود که النصر رو بیاره تو مسابقات که گفتن نه دیگه، یعنی خیلی چیز تعریفی نیست اینجوری، جا نداریم. آره واقعا 32 تا تیمو پر کردیم و حالا
میتونست مثلا جای سالزبورگ باشه، ولی این باگ تیم‌های اروپاییه که سالزبورگ با یه بار رسیدن به 1/8 نهایی لیگ قهرمانان تونسته سهمیه جام جهانی باشگاه‌ها بگیره و خب به هر حال این اتفاق افتاده. اما خب برسیم به همون اینتر میامی داستان حضورش توی فیفا ورلد کاپ، فیفا کلاب ورلد کاپ یا همون جام جهانی باشگاه‌ها اینه که اینتر میامی خب مسی داره، سوارز داره، جوردی آلبا داره. این بازیکن‌ها مخصوصا خود مسی با توجه به اینکه این تیم میزبان هم هستش، ورزشگاه خودش و شهر خودش، یه بوستی میکنه برندینگ جام جهانی باشگاه‌ها رو. اما مشکل اصلی از اونجای شروع میشه که این تیم اصولا قهرمان قاره خودش نشده و حتی توی رنکینگ قاره خودش هم نمیتونه وارد مسابقات بشه. دلیل اصلی حضور اینتر میامی از لحاظ قوانین فیفا این بوده که کشور میزبان قهرمانش توی اون سال میتونه توی مسابقات جام جهانی باشگاه‌ها حضور داشته باشه، یه جورایی مثلا نماینده میزبان باشه. مشکل اصلی اینجاست که اینتر میامی قهرمان MLS نشد. یعنی 3 سال پیش قهرمان شدن، 4 سال پیش. این فصلی که گذشت توی لیگ قهرمان شدند، اما توی پلی آف که مهمتر از لیگ هستش حذف شدن تو بازی اول. و خب این سوالاتیه که پیش میاد و این گندکاریه که فیفا انجام داده صرفا برای اینکه یه حق یه تیمو ضایع کرده دیگه. آره، ولی مسئله اینه که حتی برای همون تیمی هم که نیومده، این که اینتر میامی شرکت کنه خیلی سود بیشتری داره. یه اتفاقی که افتاده اینه که من یه فایل PDF رسیده به دستم، برنامه آموزشی فدراسیون فوتبال آمریکا برای مربیاست. آره. که چی جوری مربی مثلا بازیکن باید از پایه اصلا اینتروداکشن تو فوتبال عملا مثلا کاور چیه. بعد مثلا خیلی جالبه اون PDF رو که من میخوندم اینجوری بودم که همه احتمالاً 4-3-3 بازی میکنن توی آمریکا. همه مربیای آمریکایی، چون نوشته بود که فوتبال باید به صورت 4-3-3 بازی بشه و این حالا برای 2019 بود و مشخصه که دنبال یه سبک خاصی هستن که آقا همه به یک شکل مثلا فوتبالیست بشن، همه تیم‌ها به یک شکل بازی بکنن که ما در نهایت یک تیم ملی خوبی داشته باشیم. فعلا یعنی هدفشون برای این نسلشون اینه. نکته 4، حواشی فشردگی مسابقات بعد از به وجود اومدن جام جهانی باشگاه. ما در حالت کلی خب مثلا فیفا اومده فرمت جدید برای لیگ قهرمانان، لیگ کنفرانس و لیگ اروپا گذاشته، بازی گروهی از 6 دور کرده 8 دور، پلی آف اضافه کرده، عملا تیم‌ها 4 دور ممکنه بیشتر بازی بکنن. دقیقاً 7 تا بازی ماکسیمم ممکنه بیشتر بازی کنن. آره واقعا یعنی خیلی این نکته بدیه برای تیم‌ها. خب از طرف دیگه تیم‌ها توی همون مسابقات لیگ خودشون هم تیم‌ها دارن بهتر میشن، همه تیم فوتبال داره فشرده‌تر میشه و فشردگی بازی‌ها رفته بالا، قیمت بازیکن‌ها سرسام‌آور شده و عمق اسکواد تیم‌ها دیگه اونقدری بالا نیست. ما مثلا قبلا میتونستیم ببینیم که منچستر یونایتد یه بازیکنی مثل برادران رافائل رو میاره توی تیم و بین دو نیمه اینا رو تعویض میکنه بدون اینکه کسی بفهمه. اما الان دیگه فوتبال اینجوری نیست. شما مثلا یه بازیکنی با سطح پایین رو بتونی حتی 45 دقیقه بهش بازی بدی، تیم حریف اون نقطه رو فشار میده اصلا، یعنی خیلی نابودت میکنه. حالا فیفا خب ببین بازیکن فوتبال کی میتونه استراحت بکنه؟ تنها تایمی که تا قبل امسال داشتن بازه جون بود، یعنی ماه جون. آره ماه جون از پایان فصل فعلی فوتبال که حالا 2 هفته هم مثلا ما فیفا دی داریم میرن بازی‌های ملی، بعد از اون 2 هفته در اختیار خودشون بودن که اونم تازه خیلی کم بود، قبلا مثلا 1 ماه بود. و بعد میرفتن تو پیش‌فصل، یعنی بازیکن دوباره بعد 2 هفته برمیگرده که من البته موافق این هستم و من میگم که آقا بازیکن فوتبال وقتی 20 میلیون یورو داره در سال درآمد کسب میکنه تو 19 سالگی باید این فشارها رو تحمل بکنه. مشکل از بازی دادن به این بازیکناست. ما باید بازیکن‌های بیشتری بیاریم با همین حقوق ها حتی یا با حقوق یکم کمتر. مشکل اصلی من اینجاست که مثلا یامال 40 میلیون میگیره تو 18 سالگیش، در حالی که شما میتونی مثلا به یامال 30 میلیون بدی، بری یه بازیکن بیاری در سطح مثلا نصف یامال، 20 دقیقه آخر بازی ها مثلا وقتی بازی رو بردی این بتونه بازی بکنه، اون فشردگی بازی ها و اون فشاری که به یامال میاد کمتر بشه. اما خب این کارو تیم‌ها نمیکنن، بودجه بیشتری دارن، سعی میکنن که اونو خرج همون یه بازیکن بکنن. اما حالا در حالت کلی من اینو بگم که الان اینجوری شده که خب ما یا جام جهانی داریم یا یورو داریم یا مثلا جام‌های داخلی اون قاره رو داریم توی ماه تابستون، یعنی اون ماه جون،
که خب 2 سال ما اینا رو نداریم. نه یورو داریم نه جام جهانی داریم. فیفا اومده تو یه سالش که جام جهانی گذاشته، جام جهانی باشگاه گذاشته، تو یه سالش هم که 4 تا فیفا دی گذاشته که تیم‌ها بتونن برای یوفا، برای یورو کوالیفای بشن و عملا بازیکن فوتبال پدرش در میاد و حتی بدتر. دقیقاً. و حتی شاید ممکنه جام جهانی هم 2 سال یه بار کنن، پلنش وجود داره. فکر نمی کنم این اتفاق بیفته با توجه به اینکه جام جهانی باشگاه‌ها رو آوردن. نکته 5، ساعت برگزاری مسابقات رو خب ما مثلا ریو 2016 و جام جهانی 2014 برزیل رو داشتیم که ما پدرمون در می اومد مسابقات رو ببینیم. افرادی که دوست دارن که فوتبال ببینن، ساعت برگزاری این مسابقات ساعت 4 تا داره، یعنی 4 تا ساعت داره که مسابقات برگزار میشه. که محفل 7:30 10:30 12:30 بامداد و 3:30 صبح. بله و 5:30 هم حتی هست. یه سری از بازی محدود، ولی ساعت‌های اصلیش همون 4 تا. 2000 years later. یعنی فقط درسته که توی کافه که میخوایم نگاه کنیم، بله قرار بازی‌ها رو ما توی کافه سالواره ببینیم که توی سهروردی شمالی قراره ما بازی‌ها رو ببینیم. یه کافه‌ایه که خیلی یه تیوی روم بزرگ داره. بله یه تیوی روم بزرگ داره و حتی 2 تا سالن برای پخش زنده فوتبال داره. اگه شلوغ بشه تو هر 4 سالنش پخش می‌کنه. آره یعنی اونجا رو میتونی کنترات ببندیم. بله ما بازی‌های 10:30 و 7:30 بعد از ظهر و شب رو قراره که توی کافه سالواره اون بازی‌های مهم، مثلا حالا سالزبورگ با مثلا ویداد کازابلانکا که توی گروه نیستن ولی بر فرض محال اینا بازی داشتن. بازی اولی که فکر کنم پخش بایر مونیخ و آکلند باشه. بله و حتی یه بازی مهم همون اصلا شب اول مسابقات هستش، پی اس جی و اتلتیکو مادرید. بله عجب بازی بشه. حتما بیاید تو کافه سالواره. ما هم هستیم. و همچنین پیج اینستاگرام فوتبال رب رو فالو بکنید چون که اطلاعیش اونجا به به اون بازی هایی که ما قراره توی کافه سالواره در خدمتتون باشیم و با هم ببینیم قراره که توی استوری های پیج فوتبال لب که توی دیسکریپشن هست، این پایینم حالا من میذارم. اما نکته آخر و نکته مهم اینه که کافه سالواره ورودی نداره محفل. آره و خب نکته مهمتر این که بچه‌هامون داخل سایت یه سری مقالات قراره در مورد جام جهانی باشگاه بنویسن. کلا مقاله‌های دیگه‌مون هم اگه دوست داشتین بخونید توی این تایم، چون بچه‌ها خیلی زحمت کشیدن. هم سایت فوتبال لب توی دیسکریپشن هست، هم اینستاگرام پیج فوتبال لب هست، هم پادکست های صوتی فوتبال لب هست، هم تو کامنت ها میتونید برامون بنویسید به صورت انگلیسی. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. کامنت هم انگلیسی. چرا؟ چون که کامنت انگلیسی باعث میشه که شما یوتیوب تشخیص بده که شما آدم هستید. مثلا آندره اونانا پیام نذاشته برای ما.